مواجهه ما با مسائلمون و با دشمنانمون باید اولا شجاعانه باشد، مرعوبانه نباشد. ثانیاً امیدوارانه باشد، مأیوسانه نباشد. ثالثاً عاقلانه و خردمندانه باشد، هیجانی و احساساتی سطحی نباشد. مبتکرانه باشد، از روی انفعال نباشد. اگر به این کیفیت حرکت کردیم، اگر اینجور حرکت کردیم، بدانید ملت ایران در مواجهه با همه قدرت‌های بزرگ توفیق خواهد یافت و خواهد توانست پیش بره.